سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان دلم، پوریا هستم و با یک ویدیو جدید در برابر دیدگان پرمهر شما عزیزان دلم هستم. در این چنل هر هفته ما ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. بنابراین اگر این موضوعات میتونه بهتون کمک کننده باشه یا به مسائل پزشکی علاقه‌مند هستید، حتما چنل ما رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید و در حالت حال قرار بدید تا از هیچ ویدیویی جا نمونید. و خبر خوبی که توی این ویدیو براتون دارم اینه که بالاخره ما پیج اینستاگرام رو تأسیس کردیم و در حال حاضر تا روزی که این ویدیو رو دارم براتون میگیرم 2 پست هم قرار داده شده در اینستاگرام که آیدیش رو این زیر براتون میذارم. حتما به پیج اینستاگرام ما هم سر بزنید، باعث افتخار ماست. پیج اینستاگرام و پیج یوتیوب رو به دوستان و خانواده خودتون معرفی بکنید تا به خانواده ما بپیوندند. موضوع ویدیو امروز در رابطه با پوکی استخوان، علائم و درمان اون هستش. ببینید، پوکی استخوان در اصطلاح عامیانه یه جوری شده که هر کی فکر میکنه شاید من پوکی استخوان داشته باشم. هر کی استخوانش درد میگیره میگه استخوانم پوک شده. نوشابه میخورید میگن باعث پوکی استخوان میشه و خیلی باورهای غلط و عامیانه زیادی در رابطه با این بیماری هست که شاید حتی شما ناخونتون ضعیف میشه، استخوانتون درد میگیره. خیلیاتون خودتون از این اصطلاح استفاده کنید و بگید من پوکی استخوان دارم، اما این اشتباهه. پوکی استخوان یک مریضی بسیار بسیار حاد استخوانه که با کوچکترین فشارها مثل خم شدن یا حتی سرفه میتونه باعث شکستن استخوان شما و حتی خورد شدن استخوانتون بشه. بنابراین اول این ویدیو اینو بگم که زین پس از این بیماری یا از این اصطلاح راحت استفاده نکنید، چون خیلی حادتر از این حرفا هست. شکستگی های مربوطه به پوکی استخوان بیشتر در مفاصل ران، مچ و یا ستون فقرات شکل میگیره. یعنی این استخوان ها آسیب پذیرتر هستن نسبت به استخوان های دیگر و خیلی راحت و با کوچکترین فشاری دچار شکستگی و یا حتی خورد شدن میشن. شاید براتون خیلی جالب باشه بدونید استخوان یه بافت زنده‌ایه که دائم داره شکسته میشه و از نو تولید میشه. پوک استخوان زمانی رخ میده که وقتی استخوان شکسته میشه با رشد مجدد استخوان تناسب نداشته باشه، یا به عبارت ساده تر استخوان شکسته بشه اما جایگزین نشه. پوکی استخوان تمام زنها، مردها و همه نژادها رو در بر میگیره، اما جالبه بدونید که بیشتر در زنان سفید پوست آسیایی و زنان یائسه این اتفاق رخ میده و در اونها رایج‌تره و بیشتر در معرض خطر ابتلا به پوکی استخوان هستن. برخی از داروها، ورزش کردن، سبک زندگی سالم و به خصوص ورزش هایی که با وزنهای سنگین انجام میشه میتونه به تقویت استخوان ها بسیار کمک بکنه و استخوان‌بندی رو بسیار قوی بکنه. کما اینکه شاید خیلی کمتر ببینیم عارضه پوکی استخوان رو در ورزشکاران قدرتی. یکی از فوایدی که ورزش‌های قدرتی داره سفت کردن بافت استخوان هستش. میرسیم به علائم و نشانه های پوکی استخوان. خب خیلی جالبه بدونید که این بیماری خیلی بیماری مرموزیه و در مراحل اولیه هیچ علائم و نشانه‌ای رو از خودش بروز نمیده، اما وقتی به مرحله حادش میرسه، استخوان‌های شما بسیار ضعیف و شکننده میشه، یک سری علائم رو از خودش بروز میده که میتونه فرد رو آگاه بکنه به این که به این بیماری و به مرحله حاد این بیماری دچار شده. کمردرد ناشی از شکستگی و یا خوابیدن مهره ها روی هم، کاهش قد به مرور زمان، قامت خوابیده و استخوان‌هایی که بسیار بسیار راحت‌تر از حد انتظار میشکنن. اول ویدیو گفتم با کوچکترین فشار، حتی عطسه و سرفه، فرد دچار پوکی استخوان میتونه استخوانش دچار شکستگی و یا حتی خورد شدن بشه. پزشک مخصوص به این بیماری پزشک روماتولوژی هستش. چه زمانی باید به پزشک روماتولوژی مراجعه بکنید؟ زمانی که دچار یائسگی زودرس میشید و یا برای چند ماه از کورتیکواسیدها استفاده میکنید
حالا اینها بیشتر در بانوان رخ میده، و یا نزدیکانتون دچار شکستگی لگن شدن، اون زمانیه که شما باید به پزشک روماتولوژ مراجعه بکنید و حتما باهاش در مورد پوکی استخوان یا احتمال ابتلا به پوکی استخوان در خودتون مشورت بکنید. خب میرسیم به علل پوکی استخوان. ببینید پوکی استخوان معمولاً، حالا اگر بخوایم عللی جز این علتی که میخوام براتون توضیح بدم براش قائل بشیم، طبیعتاً میتونه از رژیم غذایی ناسالم و سبک زندگی ناسالم بیاد. حالا رژیم غذایی که توش کلسیوم به میزان کافی مصرف نشده باشه، که همینجا بگم در رابطه با کلسیوم هفته پیش ویدیویی رو در چنل قرار دادیم که براتون در قسمت کارت ها میذارم. در رابطه با کلسیوم توضیحات فراوانی رو خدمتتون ارائه کردیم، حتما اون ویدیو رو هم نگاه کنید، بسیار به این ویدیو مرتبط هستش. اگر به دلیل سبک زندگی ناسالم باشه، که خب با عوض کردن سبک زندگی خب طبیعتاً شخص میتونه درمان بکنه این رو در خودش، اما علت اصلی پوکی استخوان سن زیاده. زمانی که شما جوون هستید، بافت استخوانتون که میشکنه به سرعت توده استخوانی جایگزینش میشه و حتی بیش از آنچه که استخوان، چون گفتم استخوان بافت زندگیه که هی میشکنه و هی جایگزین میشه، بیش از اونچه که میشکنه استخوان در سنین جوانی جایگزین میشه و شما توده استخوانی به دست میارید. میتونم این رو بگم که در سنین پیری یکی از علت ابتلاع به این بیماری میتونه این باشه که شما در جوانی حد اکثر توده استخوانی که میتونستید جذب بکنید رو جذب نکردید. در سن فاصله بین 20 تا 30 سال شما به حد اکثر توده استخوانی خودتون میرسید. حالا چجوری به این توده استخوانی برسیم؟ ببینید، اولا که به عوامل ژنتیکی و ارثی مربوطه. بعضی‌ها به صورت ژنتیکی و ارثی استخوان‌بندی درشت و یا استخوان‌بندی کوچکی دارن، اما در کل با ورزش‌های سنگین و قدرتی و وزنه‌های سنگین و مصرف مکمل‌های کلسیوم و یا رژیم غذایی درست، در کل میشه تو سن جوانی به توده استخوانی خوبی رسید. اما خب همواره باید به این هم توجه داشته باشید که ورزش‌های قدرتی در کنار فواید بسیار زیادی که دارن، خطرهای زیادی هم دارن، اما خب این یک روش معمولی است که ورزشکاران و جوانان میتونن در سنین بین 20 تا 30 استخوان‌بندی خودشون رو قوی بکنن که بالاتر از 30 به عارضه پوکی استخوان دچار نشن. اما برای پیشگیری از پوکی استخوان باید چه کارهایی انجام بشه؟ همونطوری که تا الان تاکید داشتم، تغذیه مناسب و ورزش خب عامل اصلیه که میتونه بازدارنده باشه از ابتلا به پوکی استخوان. یک سری عواملی داره پوکی استخوان که دست خودتون نیست، مثل جنسیت، مثل سن، اما عوامل دیگری که دست خودتون هست شامل مصرف پروتئین. پروتئین یکی از بلوک‌های ساختمان استخوانه. با این حال شواهد متفاوتی در مورد جذب پروتئین در بافت استخوان وجود داره. برخی از افراد پروتئین زیادی رو از رژیم غذایی خودشون دریافت میکنن و برخی دیگر هم پروتئین کمتری رو از رژیم غذایی خودشون دریافت میکنن. اگر جزو افراد گیاهخوار و وگان هستید، بهترین منابع برای دریافت پروتئین از غذاهای گیاهی شامل غذاهایی مثل سویا، آجیل، حبوبات و دانه برای گیاهخواران محض و لبنیات و تخم مرغ و ماست و شیر برای وگان هایی که در حقیقت از محصولات حیوانی استفاده میکنن اما فقط از گوشت حیوانات استفاده نمیکنن. خب عامل دوم وزن بدن هستش. خب در این رابطه باید خدمتتون عرض بکنم که وزن بدن هرچه کمتر باشه، شکنندگی استخوان‌ها احتمالش بالاتر میره. اما خب به این معنی نیست که شما باید چاقی بیفایده یا زائد داشته باشید. باید از طریق ورزش کردن و رژیم غذایی مناسب و مصرف مکمل‌های مناسب ورزش شما بتونید وزن عضلات مفید خودتون رو بالا ببرید که در کنارش بافت استخوان‌هاتون هم تقویت خواهد شد. اما میرسیم به عامل بعدی، یعنی کلسیوم که خدمتتون عرض کردم.
و ویدیوش رو حتما مشاهده بکنید. اما خب اینجا توضیحاتی رو مختص به بیماری پوکی استخوان خدمتتون ارائه میدم. ببینید، افرادی که بین 18 تا 50 سال سن دارن روزانه به 1000 میلی گرم کلسیم احتیاج داره بدنشون. وقتی زنها به سن 50 سال و مردها به سن 70 سال میرسن، این نیاز به 1200 میلی گرم در روز افزایش پیدا میکنه. اما چگونه باید به این میزان از کلسیم رسید؟ خب در مرحله اول از طریق رژیم غذایی و خب از طریق طبیعی باید به این میزان از کلسیم برسید. حالا محصولاتی مثل لبنیات، به خصوص از نوع کم چربشون، چون چربی خودش مانع جذب کلسیم میشه و مختل میکنه جذب کلسیم رو، سبزیجات برگدار سبز تیره، کنسرو ماهی قزلالا یا ساردین با استخوان، محصولاتی مثل سویا یا توفو، غلات غنی از کلسیم و آب پرتقال. اینها منابعی هستن که میتونن برای جذب کلسیم روزانه شما بسیار مفید باشن. اما همچنان جذب کلسیم در طول روز کار سختی. از طریق رژیم غذایی مصرف یک مکمل استاندارد کلسیم در کنار رژیم غذایی روزانه میتونه خیلی کمک کننده باشه، به خصوص برای افراد با سن بالا. یه نکته‌ای که میخواستم اینجا اضافه بکنم اینه که خیلی ها در پی این هستند که همیشه این رو بگن که فقط به صورت طبیعی، فقط از طریق منابع غذایی مولتی ویتامین مصرف نکنید، کلسیم مصرف نکنید، قرص مصرف نکنید. ببینید دوستان، طبیعتا اگر این چیزها بد بود نباید ساخته میشد و نباید بدون نسخه اجازه خریدش داده میشد. این چیزها بیشتر جنبه تبلیغاتی برای افرادی داره که حالا میخوان محتوایی تولید بکنن یا هرچی. در کل نکته‌ای که میخوام بگم هیچ اشاره به فرد خاصی یا چیز خاصی نداره. فقط این رو میخوام بگم که بعضی ها نسبت به مکمل ها یا مولتی ویتامین های گارد خاصی دارن که بی دلیله. هر قرصی، هر مکملی، هر ماده‌ای، حتی آب میتونه عوارض داشته باشه. فرد باید با آگاهی از عوارض و نیاز روزانش از هر چیزی که میدونه برای بدنش مفیده استفاده بکنه و نسبت به هیچ چیز نباید گارد خاصی داشت، به دلیل اینکه حتی مواد غذایی طبیعی هم میتونن عوارض داشته باشن. این نکته رو فقط خواستم اینجا به عنوان یک نکته ریز اضافه بکنم. خب مورد بعدی ویتامین دی هستش. ویتامین دی از طریق تابش آفتاب بر روی پوست به صورت طبیعی در بدن تولید میشه، اما خب باید باز هم با رژیم غذایی سالم و در صورت نیاز با مصرف یک مکمل به مقدار کافی ویتامین دی در روز مصرف بکنید. افراد در سن بین 51 تا 70 سالگی به 600 واحد بین‌المللی ویتامین دی در روز احتیاج دارند و بالای 70 سال به 800 واحد بین‌المللی ویتامین دی در روز احتیاج دارند. بنابراین اگر میتونید در رژیم غذایی خودتون حساب بکنید یا در رژیم غذایی عزیزانتون، افرادی که داره این سن هستن، حساب بکنید که چقدر ویتامین دی در روز استفاده میکنن، که خب قطعا این کار رو بکنید. اما حساب کردن مقدار ویتامین دی از افراد عادی ساخته نیست. چجوری میخواید حساب بکنید که چقدر در روز آفتاب تابیده به پوست یا چقدر ویتامین دی از غذاها مصرف کردید؟ به خاطر همین مطمئن ترین راه برای افراد با سنین بالا مصرف یک مکمل استاندارد ویتامین دی در کنار رژیم غذایی سالم هست. و اما ورزش های هوازی، ورزش های قدرتی و انواع ورزش ها همگی میتونه در جلوگیری از پوکی استخوان به شما در هر سنی کمک بکنه. بنابراین در هر سنی که هستید متناسب با توانایی خودتون ورزش رو کنار نگذارید. اما درمان پوکی استخوان، خب درمان داروییش یکیش بیوفوسفونات ها هستند. داروهایی مثل آلدرونیت، ریزدرونیت، ایواندرونیت و زولدرونیک اسید داروهای معمولی هستند که پزشک برای افرادی که دچار پوکی استخوان میشن تجویز خواهد کرد. این داروها دارای عوارض جانبی بسیاری علل خصوص عوارض جانبی گوارشی هستند. بنابراین اگر دارای مشکلات گوارشی هستید در مصرف این داروها حتما احتیاط بکنید. اگر پزشک براتون تجویز کرد قطعا با پزشک خودتون باید این مورد رو
مطرح بکنید. اما یک سری داروهایی داریم به نام داروهای آنتیبادی مونوکلونال. در مقایسه با بیوفوسفونات ها این داروها علائم بهتری رو در بافت تراکم استخوان ها و بهبود تراکم استخوان ها از خودشون نشون دادن و عوارض جانبی کمتری هم دارند. بنابراین ممکنه که پزشک برای شما تشخیص بده که بهتره از این نوع داروها مصرف بکنید. اما چرا یائسه ها به پوکی استخوان بیشتر مبتلا میشن؟ به دلیل اینکه استروژن در بدنشون کاهش پیدا میکنه. بنابراین راه دیگه هورمون درمانیه که ممکنه پزشک برای شما مصرف استروژن رو تجویز بکنه. اما هورمون درمانی میتونه خطرهایی هم داشته باشه، خطرهایی مثل لخته شدن خون، سرطان آندرومتر، سرطان پستانها و احتمال بیماری‌های قلبی. بنابراین استروژن درمانی معمولا در خانم‌هایی که بسیار جوان هستن و به یائسگی دچار میشن و یا افرادی که خیلی حاد کمبود استروژن دارن ممکنه توسط پزشک تجویز بشه و بسیار بسیار خطر داره. تمام این داروهایی که خدمتتون عرض میکنم فقط جهت آشنایی شما با این داروها هست. هرگز به خود درمانی با این داروها فکر نکنید که بعداً اون وقت عوارض و اثراتی که در شما میگذاره ممکن اصلا قابل درمان نباشه، خدای نکرده. و یک سری داروهایی هم داریم که استخوانساز هستن مثل تریپاراتاید که آمپول‌های تزریقی هم داره. این داروی بسیار قدرتمندیه که مثل هورمون پاراتیروئید در حقیقت عمل میکنه و استخوان‌ها رو تحریک به رشد مجدد و در حقیقت ساخته شدن بافت و توده استخوانی مجدد میکنه. این دارو معمولا اینجوری مصرف میشه که روزانه به صورت زیرپوستی یا زیرجلدی باید تزریق بشه و بعد از 2 سال که فرد با این دارو تحت درمان قرار گرفت، بعدش از داروهای ضد پوکی استخوان استفاده میکنن در فرد بیمار. و داروهای دیگری هم قطعا داریم در این زمینه، اما خب مهمتریناشو من خدمتتون معرفی کردم و باز هم تاکید میکنم که به خود درمانی دست نزنید. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت باشید، مراقب سلامتی تمام اندامها و حتی زیبایی خودتون هم باشید. سلامتی با ارزش‌ترین دارایی هر فرد، مراقب اون باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.